مردها به زنهاشون بگن من تو رو دوست دارم، یعنی تصریح کنن. اون میدونه بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سيدنا و نبینا ابی القاسم المصطفى محمد و علی آله الاطیبین الاطهرین المنتجبین سیما بقیت الله فی الارضین. خیلی خوش آمدید همه بانوان محترم. دو موضوع مهمتر از